جواهرلال نهرو اولین نخست وزیر هند بود، در اندونزی بود، در یک کنفرانسی بود و اون کنفرانس را ول کرد، گفت امروز در شهر من اونجا عزاداری امام حسین علیه السلام، من جواب نامه‌اش موجوده بر اون زمان به اون عالم شیعه که در اون شهر هر سال اون عزاداری را برگزار میکرد، نامه نوشت که من جواب امام حسین علیه السلام را چه بدهم اگر من در عزاداری شرکت کنم. آمد در عزاداری شرکت کرد و دولت هند هر سال در ماه محرم بله امنیت عزادارا را تامین میکنه، بله پلیسش میاد خدمت میکنه، مردم خود هندو میان خدمت میکنه. یک بار ما نشدیم که پلیس هندی بیاد به عزاداران امام حسین علیه السلام را تیرباران بکنه. یک بار نشده. دولت ایران که هر سال تیرباران میکنه، زندانی میکنه، شلاق میزدن عزاداران امام حسین علیه السلام را به خاطر اینکه اینا قمه زدن. خب این همه علما مراجع که همه یک مقلد آقای خامنه‌ای که نیستند.